اولین بار اگر بخوام بگم اسم سازمان مجاهدین رو یا از یک موجودیتی به اسم سازمان مجاهدین مطلع شدم، در آخرین سالهای دبیرستان بودم، در قم دبیرستان می‌رفتم. زمانی که بنیانگذاران سازمان و اعضای مرکزیت سازمان مجاهدین محکوم به اعدام شده بودند در اواخر سال، در اوایل سال 51 یا اواخر سال 50، و خانواده های مجاهدین اسیر در آستانه اعدام در قم تحصن کرده بودند در خانواده، در منازل روحانیون اون زمان، مراجع تقلید اون زمان اومده بودند به صدا به دادخواهی و تحصن و اعتراض، و خواهان این بودند که به صدا افکار عمومی رو برانگیزند برای شناخته شدن مجاهدین و جلوگیری از اعدام اونها. اون زمان بود که من در اون اعتراض ها و در اون تحصن ها و در اون رفت آمد هایی که منازل روحانیون اون موقع بود، مراجع تقلید اون موقع بود، با این موضوع، با این که یک سازمان انقلابی هست، یک سازمان اسلامی هست با اعتقاد به دین اسلام، با اتکا به مبانی اسلام مبارزه مسلحانه علیه رژیم شاه را در پیش گرفته، با این مفهوم و با این موجودیت، با این اسم و با این کار کرد، خیلی خیلی ابتدایی در اون زمان آشنا شدم. از اون طرف عامل دیگه که بسیار مهم بود، دلبستگی عمیقی بود که ماها امثال ما به اسلام داشتیم، و اینکه در واقع یک وظیفه، یک مثلا مسئولیتی هر انسانی احساس می‌کرد.